خب همیهان گرامی، بخش دوم برنامه امروز جمعه 27 دی ماه یا 17 ژانویه 2014 رو با آقای حمید قربانی آغاز میکنیم. استثناءً ایشان همیشه تلفن میزنن به من و همونطور که در آخر بخش اول عرض کردم قرار بود که ظرف 3 دقیقه زنگ بزنن و تاکنون نزدن. امیدوارم که زنگ بزنن و به محض اینکه زنگ زدن ایشان وارد صحبت که دلشون میخواد میشن. ولی قبل از اون باید عرض بکنم که خب از یک طرف آقای قربانی میگن که دکتر مصدق تلفن کرد. آقای قربانی بفرمایید، میکروفون در اختیار شماست. الو الو آقای قربانی، الو. مثل این که صدای منو نمیشنون. حالا دوباره میگیره. داشتم عرض میکردم از یک طرف میگن دکتر محمد مصدق نماینده بورژوازی است و قبول ندارن ایشونو. از یک طرف دیگه میگن که الان وقت مبارزه مسلحانه نیست و یه پروسه‌ای لازمه. اون پروسه چیست؟ آقای قربانی؟ بله. من داشتم عرض میکردم به بینندگان، چون شما ظرف 3 دقیقه تلفن نکردید من آغاز کردم، داشتم به بینندگان عرض میکردم، نمیخوام پشت سر شما چیزی گفته باشم، داشتم عرض میکردم که از یک سو آقای قربانی فرمودن که مبارزه مسلحانه باید زمانش فرا برسه. درست میگم؟ بله. بله. حالا در بخش اول از یک سو میگن باید زمانش فرا برسه، یعنی اینکه یه پروسه‌ای داره، باید زمانی باشه و این حرف درسته، منم قبول دارم. بنابراین اگر پروسه‌ای لازمه، این پروسه باید جنس و ذاتش معلوم باشه، برای اینکه آقای قربانی از یک سو این حرفو میزنن که باید پروسه‌ای انجام بشه تا رها بشه بشریت یا مردم ایران رها بشن. از یک طرف دیگه میگن پروسه‌ای که زنده یاد دکتر محمد مصدق آغاز کرد این بورژواییه و قبول ندارن، پس یه پروسه دیگه ای رو قبول دارن. اون پروسه امیدوارم در سخنانشون برای ما روشن بشه که اون پروسه چیست. حالا من میکروفون رو به شما واگذار میکنم و هر چقدر که دلتون میخواد صحبت بکنید که بنده بدهکار شما نباشم. خلاص بفرمایید. مرسی آقای عتیبی، مرسی از اینکه به این زحمت وسیله در اختیار من قرار دادید. استدعا میکنم. حرف بزنم. استدعا میکنم. من این بخشا بذار با یه پاراگرافی از نوشته لنین شروع کنم. بفرمایید. نبوغ مارکس در این است که او اولین کسی بود که توانست از اینجا نتیجه‌ای به دست آورد که تاریخ جهان اون را می‌آموزد و توانست این نتیجه را به طرزی پیگیر تحقیق کند. این نتیجه آموزش مربوط به مبارزه طبقاتی است. مادام که افراد فرا نگیرند در پس هر یک از جملات، اظهارات، وحده و وعیدهای اخلاقی، دینی، سیاسی و اجتماعی منافع طبقات مختلف را جستجو کنند، در سیاست همواره قربانی سفیانه فریب و خودفریبی بوده و خواهند. طرفدار رفرم و اصلاحات تا زمانی که پی نبرند که هر مؤسسه قدیمی هر اندازه هم بیریخت و فاسد به نظر آید متکی به قوای طبقه‌ای از طبقات حکومت‌فرما همواره از طرف مدافعین نظم قدیم تحمیق می‌کردند.
جامعه‌ای که ما را احاطه نموده است اون نیروهایی را پیدا کرد و برای مبارزه تربیت کرد و سازمان داد که میتوانند و بر حد موقعیت اجتماعی خود باید نیروی را تشکیل دهند که قادر به نظام کهن با آوردن نو. لنین سه منبع سه جزء مارکسیسم. این درکی هست که من به حساب ازش مدافعش هستم. من هیچ نشنیدم که از طرف لنین در این پاراگراف که خواندید مبارزه مسلحانه رو گفته باشه راهشه. من هنوز لنین از راجع با اون صحبت نکردم، ولی لنین میگه جز مبارزه طبقاتی و جز انقلاب قهرآمیز چیز دیگری نمیتونن این وضعیت را تغییر بدن. این در دولت و انقلاب لنین همین جمله را به حسیبی عزیز. نه ما عزیز لازم نیست بفرمایید، وقتی بگید دیگران هم دارن میشنون، من هم دارم میشنوم و میخوام که من صحبت نکنم وگرنه بنده عرضی دارم. میخوام سکوت بیشتر بکنم که شما صحبت کنید، کاری با من نداشته باشید، شما بفرمایید هر چقدر میخواید بفرمایید. این هست که در جامعه‌ای که ما زندگی میکنیم، در این جامعه طبقات مختلفی هست. درسته. در این جامعه یه طبقه‌ای هست به نام طبقه بورژوازی که این طبقه حاکمیت. این طبقه الان تعیین میکنه که حتی مردم چطوری فکر کنن. اینا بورژوا هستن که سر کار هستن؟ بله. عجب، بسیار خوب، بفرمایید. بله. بفرمایید. این طبقه بورژوا که طبقه حاکم است و دکتر مصدق طرفدار همچو حکومت بورژوازی بود، درسته؟ بله، دکتر مصدق هم طرفدار حکومت بورژوازی بود، طرفدار که الان هست سر کار. یعنی این محبوب و مورد نظر دکتر مصدق همینه که امروز هست. بله، به اینجا منجر میشد و هر چی بخوان. من برای شما خوندم که ایده های افراد، اعمال افراد، نمیدونم فلان، اینا در نهایت در خدمت یه طبقه هستن، در خدمت کل مردم هیچی نیست. این فقط یک دروغه به عقیده من که میگن ما برای مردم. نه، برای مردم وجود نداره. برای مردم یعنی فریب من. دکتر مصدق برای مردم اصلا ارزش قائل نبود. نه، من نگفتم دکتر مصدق، این آقای شما میگید دنبال حکومت بورژوازی بود و میفرمایید آنچه که امروز سر کاره یک حکومت بورژوازیه و من این نتیجه رو حق دارم که بگیرم. اگرم بگید نه، معلومه که شما از انصاف و مروت و منطق بدورید. من بر اساس صحبت‌های شما این نتیجه رو گرفتم. گناه دارم؟ من شما گفتید که شما حرف بزن، ولی شما به عنوان یک انسان وقتی که میگی شما حرف بزن، من هنوز شروع نکردم. خیلی خوب، من یه کار دیگه میکنم، از کنار دوربین پا میشم میرم توی اتاق دیگه میشینم و شما صحبت بفرمایید تا 30 دقیقه تموم شد. نشینید آقایت، من گوش میدم، صدای شما میرسه، منتها از جلوی دوربین بلند شدم که دیگه حرف نزنم با شما. بفرمایید هر چی میخواید بگید. پس اینجا رسیده بودیم که در جامعه طبقات مختلف زندگی میکنیم. در این جامعه طبقاتی که ما امروز زندگی میکنیم به نام جامعه طبقاتی بورژوایی، طبقه‌ای هست به نام بورژوا که این بر ارکان جامعه مسلط است. دولتشو داره، مجلسشو داره، زندان داره، دادگستری داره، قوه قضاییه داره، نمیدونم مذهب رو در اختیار
داره عنوان افیون توده ها به قول مار، اینا را همه را به اختیار گرفته تا بتونن بر جامعه، یعنی بر کارگرا و زحمتکشا حکومت بکنن. برای این که این 50 میلیونی که ازش حرف زدم و یک اکثریت دیگر که زحمتکش هستن، اینا را از تولیدات اینا استفاده کنن و اینا را از همه اون چیزهایی که باید داشته باشن و تولید میکنن محروم کرده و داریم میبینیم. طبقه مقابلا، طبقه کارگر در مقابل این الان در این جامعه چیزی نداره جز این که نیروی کارش را بفروشه. ولی این طبقه با امکاناتی که داره، یعنی با نقشی که در تولید جامعه داره، چون هر جامعه‌ای تا کنون جوامع انسانی تا جایی به حساب تونستن با عمرشان ادامه بدن که تولید جامعه را مختل نکرده باشه، از کار ننداخته باشه. اگر تولید جامعه از کار بیفته، یا اون جامعه نابود میشه یا طبقه مقابل میتونه یک شیوه دیگر تولید را در جامعه جاری بکنه و جامعه به جلو. این را ما در تاریخ هم میبینیم که جامعه بردهداری به وسیله جامعه فئودالی، به وسیله جامعه زمینداران ساقط میشه، جامعه فئودالی به وسیله سرمایه دار ساقط میشه و جامعه سرمایه داری امروزه که داریم میبینیم، این جامعه هم روزی به وجود آمده و روزی باید جای خودش را به جامعه دیگری بده که اون جامعه‌ای است که انسان‌ها در اون جامعه رها بشن و بتونن زندگی سرسامانداری داشته باشن، تولیدات جامعه برای نیازمندی‌های جامعه مصرف کردن. این یک مبارزه‌ای هست که بین اینا جاری است و همونطور که گفتم طبقه کارگر، ولی در جامعه کنونی جز این نیروی خودش و جز این نقش خودش در تولید چیزی دیگر در دسترس نداره. این طبقه کارگر به وسیله سازمانهاش، به وسیله سازماندهی کردن خودش و به وسیله برگزیدن اشکال مبارزه میتونه خودش را بسیج کنه، میتونه خودش را آماده کنه که در این مبارزه طبقاتی بتونه موفق. اشکال مبارزه رو گفتیم که به حساب از اعتصاب گرفته تا تظاهرات تا اعتراضات تا حتی نامه نوشتن نمیدونم فلان، ولی اینا همه منجر باید این بشه که یک انقلاب اجتماعی مسلحانه در جامعه به وقوع بیفته. وسیله‌ای که میتونه کارگرها رو، اون توده وسیع کارگر رو متشکل بکنه، سازمان بده، متحدش بکنه، آگاهش بکنه، از اتحادیه و سندیکا و شورا ده، ولی به ویژه مهمترین وسیله، اساسی ترین وسیله به نام حزب طبقه کارگر یا سازمان سیاسی طبقه کارگر به دست و هست که این سازمان را در وهله اول همه کارگرها به وجود نمیاد. همه کارگرها این آگاهی را ندارند. کارگرهای آگاه، کارگرهایی که به این رسیدن که باید این وضعیت رو تغییر بدن، این کارگرها هستند که میتونن پایه های اصلی این سازمان را به وجود بیارن و این سازمان را ایجاد کنن. سازمان یعنی حزب طبقه کارگر. این وقتی که ایجاد شد،
با شرکت در کلیه مبارزاتی که هست باید بتونه خودشو توده‌ای، یعنی کل طبقه کارگر یا اکثریت طبقه کارگر یا فلان رو به خودش، یعنی در خودش بسیج کنه، آماده برای این را به حساب این راه و چیزی هست که من فکر میکنم که باید پرولتاریا ایران، کارگرای ایران این را طی کنن تا به آزادی برسن. و برای همین هم هست که مارکس که در مانیفست جمله قشنگی داره، میگه نخستین گام انقلاب طبقه کارگر باید پرولتاریا را به جایگاه طبقه حاکم برکشد. و این مسئله را در یک نامه به دوستش جوزف وایمایر به سال 1852 چنین بیان میکنند، میگه که تا اونجایی که به من مربوط است هیچ امتیازی به واسطه کشف وجود طبقه ها در جامعه مدرن یا کشف پیکار میان اونها از آن من نمیشه. کاری که من انجام دادن و تازگی داشت نشان دادن این نکته ها بود. یک، هستی طبقه صرفاً وابسته به مرحله تاریخی خاصی در تکامل تولید. پیکار طبقاتی به دور ضروری به دیکتاتوری پرولتاریا منجر میشه. این دیکتاتوری صرفاً گذار به انحلال تمامی طبقه ها و استقرار یک جامعه بدون طبقه خواهد که در این جامعه بدون طبقه هست که دولت هم به عنوان ارگان سرکوب طبقاتی که دیگر نیروی نیست برای سرکوب کردن، این دولت مضمحل میشه، این دولت به خواب میده، این دولت خود به خود از کار میفته و جامعه وارد یه جامعه‌ای که از نظر رشد نیروهای مولده هم به جایی رسیده که وفور نعمت در این جامعه هست، میتونه بر پرچم خودش این شعار رو بنویسه که از هر کس به اندازه توانش کار و به هر کس به اندازه نیازش مسئول از جامعه داده شد. این را جامعه کمونیستی بهش، در اصطلاح مارکسیستی بهش جامعه کمونیستی میگن. من این استراتژی را برای کارگرای ایران، این هدف ها در مقابل خودم گذاشتم و در مقابل کارگرای ایران، در مقابل فعالین کارگر، در مقابل کسانی که به نیروی طبقه کارگر باور دارن و باور این دارن که طبقه کارگر به دست خودش رها میشه، نه به دست قهرمان‌های از طبقات دیگر، بلکه اگر قهرمانی هم باشه خود طبقه کارگر هست. این رو پیشنهاد میکنم، این مسیر رو پیشنهاد میکنم که از این مسیر که این حد در شرایط جامعه مانند جامعه ایران، مخصوصا جامعه مانند ایران، با فقط در یک مبارزه علنی و با اعتصاب، با نامه نگاری به وجود نه. این حزب را باید به جز این مبارزات جاری یک برای به وجود آوردنش یک مبارزه مخفی و غیر علنی سازمان داد که در وهله اول هم از هسته‌ها، سلول‌ها و کمیته‌های سرخ کارخانه و محل زندگی کارگران و فرزندان اونها هست که چنین حزبی را میشه به وجود آورد و چنین انقلابی را در آینده سازمان داد و به اون جامعه. آقای عتیبی؟ بله. من این صحبت را در اینجا تمام کردم. بسیار خوب. شرایط کنونی جامعه ایران هم میخواستم دربارش اگر پس تموم نکردید، بفرمایید. یه چند کلام. ما اکنون در یک جامعه‌ای در ایران زندگی میکنیم که در اون جامعه 40% مردمش زیر خط فقر. در اون جامعه همین به حساب 5 ماه یا
اعدام شد. در اون جامعه در 2 ماه 260 نفر از کارگرها بر اثر فقط حوادث کار جانشان از دست دادن. در اون جامعه اکنون 250 نفر زندانی سیاسی عقیدتی، اینا به چیزی که معلوم و مشخص است، با چه دامی و 220 هفته ابد و مابقی با هفته‌های طولانی هستند. در اون جامعه در همین به حساب سال اخیر 13 نفر 6 نفر اعدام شدن و 13 نفر هم از 40 اعدامی، از جمله زانیار رو و لقمان مرادی در معرض اعدام فوری قرار. ما در چنین جامعه‌ای که از یک طرف دیگرم اعلام میشه که مثلا رهبرش 96 میلیارد دلار دارایی داره، اعلام میشه که مثلا کسی منزل بابک زنجانی یه تجار پوست به قول خودشون و یک کار. من فقط عرض بکنم که این چیزایی که شما میفرمایید مردم ایران و به خصوص بینندگان و شنوندگان این برنامه بیش از شما و من میدانن که امروز چه داره میگذره. بفرمایید، فقط خواستم توضیح بدم. آره، اینه که ما در چنین جامعه‌ای زندگی میکنیم. این جامعه را باید به مصاف طلبید، باید با یک مبارزه همه جانبه با اون جامعه مظلوم تبدیل کرد. مبارزه همه جانبه منظورتون مسلحانه است؟ مبارزه همه جانبه با اشکال مختلف مبارزه، از اعتصاب گرفته تا تظاهرات تا مبارزه مسلح. بسیار، یعنی بخش نهاییش مبارزه مسلحانه است، درست میگم یا اشتباه؟ نهایتاً آره، به صورت توده‌ای مبارزه مسلحانه نهایتاً هست، ولی در طول مبارزه ممکن است که در شرایط‌هایی مبارزه مسلحانه به صورت غیر توده‌ای انجام بگیره، ولی برای آمادگی توده انجام، نه برای سرنگون کردن. بسیار. این به حساب چیزی هست که من امروز بهش رسیدم. تموم شد؟ بله. حالا میتونم یه سوال از شما بکنم؟ بله بفرمایید. این جمله دین افیون توده هاست، درک شما چیه از این جمله؟ معنای این جمله چیه؟ معنای این جمله اینه که به نظر من انسان‌ها در شرایطی که دستشان از همه جا کوتاست، در شرایطی که تحت شکنجه هستن، شکنجه مادی، شکنجه روحی، در شرایطی که فکر میکنن نمیتونن این وضعیت رو تغییر بدن، این جمله به معنی اینه که یک مسکنه. مسکن کارش اینه، مسکن ریشه درد از بین نمیبره، مسکن بدن را کرخت میکنه. مسکن یعنی تأثیر میذاره رو اعصاب کرخت میشه، دردا به قولی حس نمیکنه، پس تحمل میکنه. اینه که میگن دین افیون دیده ها، یا دین روح شرایط بیروح هست، یا دین زنجیر به حساب غیر مرئی هست برای اینکه انسان‌ها نتونن زنجیر واقعی خودشون رو درک کنن و یا بر علیه زنجیر واقعی خودشون وارد یک مبارزه تعیین کننده بشن. این نقشه به نظر من معنی این جمله اینه، برای این روی افیون تکیه میکنن. افیون یعنی تریاک یعنی چیزی که اعصاب و حساب کرخت میکنه، درد و دم. بله، در کوتاه سخن درست میفرمایید. برای اینکه این معنا رو
بسیاری از مردم ایران به اشتباه به کار میبرند و ممنون که شما توضیح دادید، ولی برای اینکه روشن‌تر بشه به زبان بسیار ساده اینه که مردم همونجوری که آقای قربانی فرمودن در چنین شرایطی برای اینکه زجر و تحمل زجر مالی و اقتصادی و بدنی و فیزیکی و همه چی رو داشته باشن به دین پناه میبرن. دین به معنای افیون میشه برای توده ها. این معنای این جمله بود، چون بسیاری اینو به اشتباه مصرف میکنن. توضیح شما بجا بود و این هم توضیح بسیار مختصری بود که من دادم. بسیار خوب آقای قربانی گرامی، شما فرمایشاتتون رو فرمودید. آیا بازم میخواید حرفی بزنید یا نه؟ من الان در اینجا فعلا در این گفتگو صحبتی ندارم. اگر در رابطه با مسائل دیگری که هست بسیار در جامعه هست، مسائل متعددی بسیار در جامعه هست درباره دولت روحانی، درباره دولت روحانی رو سر کار آوردن. دولت روحانی چه نقشی داره که به حساب آینده غرب و ایران با کجا خواهد کشید؟ چرا در این مقطع مسئله صلح مطرح شده؟ چرا مثلا امروز کسانی پیدا میشن که میگن در انقلاب ایران مسئله اقتصادی مطرح نبود، مانند آقای دکتر موسی قنی نژاد. بله مصاحبه با روزنامه شرق ایشون میگه که در انقلاب ایران اصلا مسئله اجتماعی مطرح نبود، چون که مردم میگفتن اقتصاد مال خلق. گفته امامشون میگفت. بله، گفته امامشون رو تو دهن مردم میذاره که در مقابل مردمی که بلند شده بودن و به ساعت بیپولی به خربزه فروشا حمله آورده بودن، جنبششون هم به نام جنبش خربزه هندوانه نامیده شد، در مقابل مردم رو فریب بده. آقای قربانی، جالبه که طرز تفکر خمینی در مورد اقتصاد با طرز تفکر شاه خیلی شبیه. بذارید این رو بیان کنم چون به یادم افتاد که در خاطرات علم میخونیم که وقتی که شاه برخلاف قانون اساسی میخواد بره به شرکت در جلسه اوپک، علم بهش میگه که قربان این آقای فلاح رو با خودتون ببرید که متخصص نفت بود و اینا. ایشون میگه که به علم، حالا من کلمه به کلمه رو یادم نیست ولی نقل به معنا میکنم، ایشون میگه به علم که تو فکر میکنی که من این یک آدمای خری احمقی رو مثل فلاح باید با خودم ببرم؟ یعنی بهش بر میخوره اصلا که کس دیگری به غیر از او از نفت و اقتصاد و اینجور چیزا ممکنه آگاهی داشته باشه. این تشابه رو شما ببینید که آقای خمینی هم گفت اقتصاد مال خر است، ایشون هم میگه که گفته که هر کس که اقتصاددانه در مملکت مثل خره و فقط ایشونه که خر نیست. از این گفته ها زیاد داره. بله. متاسفانه وقت ما به پایان رسید. آقای قربانی، ما باز هم با شما تماس میگیریم در این برنامه در شرایط دیگری و با شما صحبت خواهیم کرد. آنچه که من امروز عرض کردم به شدت از 13 سالگی علاقه‌مند به دکتر مصدق بودم. من پیشنهاد میکنم به جناب عالی و دیگران که
تمامی مطالب دکتر مصدق رو، نه که دیگران راجب او گفتن رو نمیگم، آنچه که خودش گفته و آنچه که خودش نوشته رو استدعا میکنم از شما و دیگرانی مثل شما یک بار دیگر بخوانند و یک کمی هم به جای مارکس به مارکس ایران بیاندیشند که بالاخره هر کشوری یک مبارزی داره که به اون عشق می‌ورزه. حالا هندوستان گاندیه، در ایران نمیدونم دکتر مصدقه و جمعی هم البته مثل جناب عالی به مارکس علاقه شدید دارن. این هستش که باید تعدیل بشه. من آثار مارکس رو اغلبشو نه همشو خوندم، دکتر مصدق رو هم خوندم و باید به نظر من اسم این برنامه پند تاریخه. مارکس، لنین جزئی از تاریخن، دکتر مصدق جزئی از تاریخه و ما از همه اینها میتونیم پند بگیریم. این عرض آخر بنده است. اگر جناب عالی هم ظرف 1 دقیقه صحبتی دارید بفرمایید که این بخش رو ببندید. من کاملا به این عقیده دارم، باور دارم که اینا همه پند تاریخن، ولی در همونطور که باز گفتم در جامعه طبقاتی هر طبقه‌ای نمایندگان خودشو داره، مدافع منافع خودشو داره و دارن صحبت میکنن، دارن حرف میزنن. گاندی به نظر من اصلا به طبقه کارگر ربطی نداره. من نگفتم ربط داره، حالا شما دارید حرف تو دهن من میزنید. عرض کردم مردم هند علاقه‌مندن به اون، من نگفتم که بله حتمی مردم به حساب جاهای دیگرم و کسان دیگری بله و این حق رو نمیشه از اونا گرفت. به نظر من مثلا اگر به حساب نزدیک به طبقه کارگر در هند، نزدیک به خاصه های طبقه کارگر ازش حرف بزنی، در هند میشه نرو، نمیشه گاندی. حالا دیگه بس اونو استدلال میکنم. عرض کردم 1 دقیقه، از 1 دقیقتون هم گذشت. من فکر میکردم صحبت دیگه میفرمایید ولی فوری چسبیدید به هند. حالا اگه علاقه‌مندید راجع به هند و نهرو و اینا صحبت کنید میتونید و منم مخالف نیستم با صحبتی شما آغاز کردید. منتها من عرض کردم در هر کشوری یک فیگری وجود داره که اون مردم جز تاریخ اون مردمه و مردم بهش علاقه‌ای دارن. امروز در ایران وقتی تظاهراتی میشه همچنان عکس دکتر مصدق بر سر دست جوانان بلند میشه. حالا اشتباه میکنن، امیدوارم که شما آنها رو تصحیح بکنید و راهنما باشید. از شما ممنونم آقای قربانی. مرسی آقای عطیبی عزیز که این وقت به من دادید که حرف بزنم. حتما باز هم برنامه‌های دیگر بتونیم بیشتر حتما باشیم و بیشتر صحبت حتما این مسائلی که امروز مطرح شد. حتما چنین خواهیم کرد. اینا در یک برنامه که نمیشه نه نمیشه. درست. آره. از شما ممنونم که وقت گذاشتید و با ما بودید. مرسی که شما هم وقت گذاشتید و باعث شدی که من بتونم حرف بزنم. تشکر میکنم. لطف شما زیاد. تا بعد. همیهنان گرامی، برنامه بعدی ما روز 1 شنبه پخش خواهد شد و امروز فقط به همین 2 بخش با آقای قربانی بودیم و دیگه بخش دیگری نخواهد بود تا روز 1 شنبه. روز و روزگارتان خوش. زنده باد استقلال، زنده باد آزادی، زنده باد عدالت اجتماعی. روز و روزگارتون دوباره خوش بود.